من افتخار اینو دارم که نقش همسر شما رو بازی کنم. چه سعادتی نصیبه. حالا میخوای طلاق نگو این دفعه. تنفر به هم میاد. مثلا من نشستم دارم با گوشیم تو اینستاگرام دایرکتامو دارم. چه چیزیه؟ مگه نرفته بودی خونه مادرت؟ مسعود جان نهار چی داریم؟ من چون باید برم جلسه دارم با نه اومدم یه خبری رو وارد کنم و میخوام جداشم. واقعا؟ آره واقعا از قیافت متنفرم. تو الان ناراحتی؟ من آره ناراحتم. بذار یه روب دیگه در موردش صحبت میکنیم. نه این گردنبنده رفته بودیم مرکز تجاریه، گفتم گرونه، تو رفتی ریز رفتم برات خریدم. سورپرایز! چون اون گردنبنده رو با مهریه‌ام میگیرم 3 برابر میشه. مهریه‌ت